باشه در قفل احمد هیچ کار هزه هیچ کار بود احمد کارش خیلی گیری زد آسیب بوده نزدی باش هیچ کاری تو انجام بده تو کارش مجبوره اگر میگه یه آسیب کشیدی یا که برسونه یه دوی که بده اصل میده سام یعنی ممکنه سام چی کار کنه داشته نمی‌تونم من فقط دستم گفتم شاید ببرم باش Doi. Ideal. اینو. میسازو بینه. یعنی تا اصلا اوبار نشونی خیره رنج شکلن ایره ها تا یه خورده آشو خیره رنج سوزی بود اسمت چه؟ یعنی فقط بارون نشو بزنی فقط بارون تو بینم. Kedan tabii. Sito meyro. تو بینشم.
هر جا چی بیلی ها هر جا چی بیلی کجوری ببین چی داره داره واسه احمد دوست گم کدوم زمان اصلا حسین باش حرف بزنم هیچ خدیجه کراموت حق خدیجه ول کنی برو دو کار کدوم داری احمد دو کار با خود دار کار با تو نه مثلا روز کار نداری دقیقا سری کی ببین اینا بجا و تا اینا روشن کن هم تاچ نمی‌کنی روشن ببین بیرو خیلی خوبه برو بسا ببین ایگو من هیچ از روزی تنی لازم چیکینو هیچ از روزی تنی تو بلای تو سام مثلا ما بدیم دونیت ما می‌کردین وطنم گوشم انا هیچ از روزی تنی چه حرف بینام گوشی چه حرف من یادنی خیلی دل میخوا من خیلی روسی کنم من خیلی بابا روسی کنم تو سهام حاضر ایگو گوشم به هر مزه دخل من خیلی بابا روسی کنم خوها خیلی روسی کنم خب وقتی بودم خیلی روسی کنم من با پایت تیم وقتی با اون این همه بلا و سم اوه ایگو اصلا ما کاری نم تو خیلی روسی کنی تو وقتی بودم بود خیلی بابا روسی کنی اصلا همچین چیزی ای بود چطور ای بود خود چطور خود چطور وقتی با اون زندان بود هایی خب من با پایت اقوامت امضا کنه من نگاه دور بونا رو دو اینا رو کنه اما همون طوری و کار نارو اصلا سگو نه من چی جواب فقط ساده نه جوابم اوس هر حرفی داشتی بزن این خیلی چکنی احمد الان سگو سام من میگم که با ازدواج شاتاد موافقم کاری نارو اما به خاطر ازدواج من خیلی سهام آزاد کردیم نه سگو ما کار نه خیلی شم خدیجه، هر چی برای بی سهام. نه حتی عروسی نکنم با سهام هلفتونیم واسه تو دنیا الان پلیس بیای شاتانه و اجزا کنه خب نه اون دنیا نه الان شاتا الان نسبتی با هم داریم هیچ نسبتی با هم نداریم مثل تا غریبه این دنیا خو شات طلاقنامه تو ان تیمونه بینیم تیگو این خیلی چکنی نه اشتاط که نمیخوان زنده دونم و دونم واقعا همدیگه دوست دارن خب سهام الان ما گم واقعا دل میخواد خدیجه و بینا با عروسی کنیم سهام گو من باور شدم من احمق نیستم اما بعد من باز بری کار دار بیس باز کار دار بدم الان چی شالاتان بازی مدام این خیلی چکنی دو هر گوشه بینام نه سه گوش تو گوشه بنام نجرم این خیلی چکنی بلایلی چی تو سهام مثلا موردی اوه با او گذشت یعنی گذشت رفت خودونی همه مقصد بود من خود دارم مقصد بینام زون چه خیلی کارو نداخل زون به الان ایگو میشاد تا الان چطور با هم الان یه چی آقا نگه زن میره یاته اصلا خب آقا اگه نقشه نبود به تو میگم نقش چی خیلی خالص خب ما عموما هیچ کنه نار من بخرم کسی نداره ده احمد فکرم اصلا نمیخوام باد پس کنم بنام نه اصلا سلام کن هیچ هیچ کاری بات نار خب ما فقط آمون دو تا حرف هم زه من وشاب بزن شو برم الان یک چه مگه برا و شو بگی اشتاتانه عقد داری نتی با همین نامعلم یک دو انگزی برا و شو بگم من حاضرم میخوام عروسی کنم عروسیتون بذارم این خیلی کنی سیکو احمد ما خب واقعا قصد داریم با عروسی کنیم خب هیچ ذره بحثی هم با تو نرمال نه من ضربه از نارم با خدا که کرامو فامیلی اصلا یه چیز جدا خوش ولی ده حق نداری هر رو به ایمان اذیت کنی چون اگه خیلی سامی خواب بیا با ما موافقت کنه خب ما تو باور کنیم خشنگو پشیمونم و کانم تو شردم احمد هم گفتی پشیمونم ولی باز اومه بلا مثلا ما وردی چه همش ساست سامی چه خود تو برای همون سام خب اگه خدا نیام لغاده کنیم نیت اصلا ترزه براش بگو با چه تضمینی ایماتنا مثلا تضمینی دوار چی بود تضمین چه کنه دوار چه تضمین باوش تضمین چه بکنه که نبیری خب قبلا که ما نبیری خب احمد 3 بار دورش تیو سام 3 بار دور تیش هر 3 بار زندونیشه حبس چیکه از چیکه دورش اصلا دوست دارم و دوار اختیار ساده چی خواهم اصلا شات الان غریبه چی خیته گوشم بگه احمد سلام تو احمد بته هیچ گوشم بگه ایرت سام هیچ رات ناره صاحب ایرت سام خب دیگه حرف اگر بخوام برم با خزانه باخوام برم باید گوشم چی باید باشه یه لحظه من گوش میدی گفتم بیل تو من واتنم بیل کار دارم سگه احمد یه لحظه سگه اگر این موضوع قشنگ حلش کنیم و راهچه بدون مثلا با هر زن ایرت سهام لاغاتی بخواد زندون من چه تضمینی که و ما حرف باور کنیم اگه ما دیگه احمد بدونم که سهام واقعا قصدش خیره همین الان اونجا داشتیم نارمش خب یا چی خواهد بگو طرف بوش ایفهمیان بوش یه هم دوش اصلا دوی برام ملاقاتش و چه ربطی داره جنابالی چه سنی باشه ایره من خوش الان دارم هم چیزی گوش رو پرچ ما خون بردمش ملاقاتش کنه سام خب همین ارو بقول داد قشتی بیرو تو بهتام خون بردمش
سری قبلی چون آمدی رسید خب، سیدم بام چگوی نه بینان خب، چی باش. بینان چی تو مخم تصمیم گرفت. تصمیم خب، احمد. گرفت تو بینام داشتی تصمیم گرفتم نه تو با تصمیم بینام نه داشتی. بینام نه با سهامه. از این به بعد مخم تصمیم میگیرم. خب تصمیم بگو گرفت احمد تا تصمیم رو تصمیم گرفت اصلا نیاز نیست درجی چیزا که میخواد بینام نه گوش بگه احمد سیاد من نسی درجی گوش هم بگه خب گوش هم بگه الان فقط من خدیزه نبورم تنها راهش نیست که میخوام احمد یه راهش همین الان می رچومه برای ته سهام داخل زندان خب بگه خدیجه و بینام خب فقط یه تضمینی خوان که گوش هم بگه احمد هیچ حرف نمیخواد بزنی خب اصلا لازم تنها راهش همینه بخی هر بیت فیت فایل بخی جر کنی سیکا الان من برام و سام بگون تضمین سام گوش نیگه بگه. آقا سیز شرط دارو گوش دور بگه. بگه بینام میگه بعد تو چه کار دور چی احمد این ماه عروسی کنی خب عروس من ما هم نیام احمد خدیجه اصلا سام آزاد نیکنه خب من این برنامه مجبور آقا نه هیچ ازبار اون جهان کم بود نیسته اون جبر حال بوته بینی خود ایفهمید چی ایفهمید آزاد چی احمد گوش هم بگه تنها راهش همینه اگه خیلیش کنی خب اگه واقعا سهانتش خیره همین الان و همین ربر داخل داخل زندگیش خب من برام تی گوش بگه احمد دیگه حرف ما بزن. برام گوش بگه. تیش بگم گوش بگه بینام ده. گوش بگه سیکا گوش هم بگه ده. همین الان برای ته داخل زندان بگه خود دونی که قبلا ایمانت اذیت کردی بگه چه تضمین چون ما دنیا با خدیجه احترام واجبه با این هم حاکی غمان اذیت کردی خب اما باز احترام واجبه خب برای ته داخل زندان بگو یه تضمینی و ما بده یه بیا بیرون خب اگر قبولی کنه بیا و ما یه نامه بنویسیم ما پاش امضا کنه تا امضا شکنی خب که او آقا هیچ وقت نه با مزاحم بو مزاحم چی دوره چند هر بو اما سچ کو میخوام بس کنی تنها راهش نه برای و سلام کن اصلا اگه الان سیگا احمد. حرف تموبی نه صبر کن سچ کو این هیچ ربطی ناره بین سهام و که دورشه خب تا فقط این طرف یه واسطی گوش هم برامو مثل رفت فقط یه واسطیه بعد رفت سیگا اما این حرف همین الان برای سهام بنا ای قبولی کنه چی بیا تعهد بده پاشم امضا بکنه خب که این ما خیلی باید عروسی کنیم اگه هیچ مزاحمتی اصلا چی همه خیلی شرط تو بنویسی سام بیاد من نمیتونم اصلا تو چی همه شرط خیلی همین که تا آواش همینه یعنی میتونیم دادن ایگو می همه شرط خیلی بنویسی سام چی من نمیتونم تو چی همه شرط نیستی انا راش همینه اصلا تو چه کاره اینی و تو چه ربطی همینه اصلا تو چه کاره شدی سیکا ما با بگم چی ربط داری و چی تو چی اصلا اشتباه کنی بابا سریع میگی چه تو شام تو راش اصلا تو چه قشنگ شرط نیستی تو احمد الان یه چی با بگم چی خیلی ربط داری چی من همین گم بینام ربط داره بگم تو گو همینه سکون برای تیسام من جوابش سنه اگر قبولی کنه چی بیا و سرا تعهد به پاشم این تعهد و معهد این رلو بریم خدا همینه اگه آزاد سکون احمد باش بگو خب خدیجه تمام تن نبرم پیسام گوش بگه. آشا میکاسه گوش بگه خب من خیلی سکن چه غلطی کنی صبر کن این چند وقت جمعه چی شدی بداخل خیلی سکن احمد باش احمد سکون برای واسه هم بگده اگه باید شاید قبولی کنی آقا باشه بیا قولی کنه باشه سکون بینم پسر سام حساب صبر باز کن مکن گوشم بگه من میخوام عروسی کنی خود خدا به گوشم بگه دیگه با حرف گوش بده برای تهش بگه اگه قبولی کنی بیا سایه تعهد به پاشن امضا کنی داخل کلانترینه داخل سن داخل کلانتر امضا کنیم اگه قبول چه باش ما باید عروسی کنیم واسه در خوش دونه بخوش بعد بیا جوابشمو بده احمد گرد سلام کجا سام آزاد کنه سکا گوش بگیر میخوا بس همینه با تعهد به ما پاشن امضا کنه که اد دوباره مستراق ما یه بعد یه درو اصلا آزادش کنیم درستن گفت توش بلش کن بس نگه به توش دست میکنم سلام دونی باز رنج بریم بزنیم من حسن دارم فرنج حسن زنی نه رنج ولی فکر کنم نه جان خوبی به سهام دامه احتمال زیاد سهام نپذیره بنام سهام من بپذیره بخواه سهام پیچه بیا و سلام خدیزه نه سکون اصلا خیلی کان سهام شده بپذیره خب من باید خواهم شرع عمل بکنم میره خب فقط در ایش دارد اگه خواست قبول کنید خواست قبول لکن اگه قبول که یا ببینی بهش داخله میگه بنام تعهد سنو
Pencereye dışarı alamıyor. Tamam. Şimdi yanıyor. Aslında ben şu dağıtım öyle olabilir. Şunu olsun. Aynı yedi oldu. Durun. نه فقط دارم شوخی کنیم بعد برو. صبر کن. Verem. Ha, durun sen. ساعت آشغال هم دارم اینو دارم در همین ساعت بود. Ne, şimdi mümkün daha üstüne daha fazla. نه اینم شیره این خوبه؟ نه تا اینو برداری بنا Ich dachte, weil die Lampe ist ja ohne Lampe noch gar nicht. Das haben wir auch ohne Lampe noch. Ama o ucunu da koyar mısın? حالا نه توش ندارم. Ha o iyi mi? O iyi kötü. یه خود آبسیدی بدم آب چطوری بود. Sağ ol. Kilo. Seviyorum. Porsiyon. Düşme. هي تنافس بين خريزة.
بنا اینه نری؟ تو هیمه تر مایه رنگ نه. شدی؟ مایه ما نام شروع به سلام؟ نه خیلی چه کنی؟ برای نخواهش بنا بقى مایه بده دستو واسه بشورش فقط اینه یه چند هم عضو و پارچه هم سه باید اینا روشنی کنید تشبه نه؟ یعنی چی بیته؟ نه چه بیتیدیم بی؟ الان بپستی بود آماده؟ ها بیا سیمون درست کن Ja, das ist nachher. Schön doppelt. Ja, in den Busch noch. زبطه احمد را یا برای نظرت؟ برو حسام حسام قطعا یه هم چون احمد بازی تیده از سهام هر چی سهام باش بود انجام میده
حساب برام خوش شد این خود استان خود میشه خود احمد مطلب ما گفتی که بشی برام دوباره احمدو بسیته صبر خدا خدا دیگه دوید نونو و درست آزادی که آقا احمد فریب سام دختم اگر آقا فریب سام خریدم خب الان دوباره چیخه سکون احمد دوباره وارد بوزی سام بنام سام آمونه بغیر از من هیچ کنه نه احمد سکون جوونی گوشم بگیر الان نباید دوباره با فریب سام اینه بخری خب با فریب سیگو همون فیلم زندونه اگه فریب بخری اصلا تا یعنی باید حرف بزنی اصلا سکو احمد بیرو چه تا برام تو چند مایده آرد من که واقعا بعد مجموع برام تو زحمت شیری اما یه ذره هرشنسی کردید قائلی خود تو سام خیلی زن اذیت کرده خب بنام سکون احمد برای داخل زندان خب تو برای اساسا شاه قبول چه تو برای سام بگو جهان میخوام دونام شرط چی اصلا قبول نیکی نیست تو گوشتی نرفتی احمد گوشت چه چیزی احمد تو برای بیاد سیکو احمد بیرو تو برای همه سام بود برای شده اگه تو خود توی که موقع هم با هم سیری ما بفهمید باشه عروستون تا سام از نازل خب باش ما کار ندارم خب تو برای سامی حرف بزن اگه قبول که چون بدون اگه سام بیا و سر دوباره ما اذیتی کنه گوش بنام سام میگم نه اگه یه ذره سی خیلی ز احترام قائلیه بده خب به خاطر اصلا همون که با هم ایده خب داشته برای مراقبت چه پی ای بریم باید خیلی سام باش حرف بزنم نتیجه الله با خیدان صحبت کنم سلام دیگه چای مال خریده تو تا هم با خرید جیو دا چی که خالد زدی که کار دارم خالد چه کار ما می‌دونی احمد تو سلام کار دارم این خیلی چه کنی خب من الان بود می‌زنم خیلی چه کنی هیچی میخوام اصلا آزاده بود منو باخم خیلی چه کنی احمد میخوام آزاده بود چه زنی که آزاد چه تا چه گوشه بنام تو احمدو بنام سکون با احترام من کار می‌کنم چه خیلی گوش با احترام الان بود واسه من گوش بنام اینجا من تصمیم خمه دلم میگم الان بود برام زندگی چه کنی سلام دونی چه بلایی مثل ما ساده بازی دونی چه بلایی مثل ما بردی دلم نیخوام چه دی این خیلی چه کنی زندگی من خراب شده الان سری کلان زبونی من خراب شده اما سکو بنام با احترام با خب. شرط نهاستی خیلی نه گوش بشه نه من بی احترامی تو کنم نزدیک الان بود و الباسا میزنیم واسه فقط منتظر کنیم برای یه روزا اصلا روزا ماش بگون خود درست خب ولی بنام شرط نهاری شرط ایگو. نباید به سهام بتونم گوشم اگه قبول چی ما هم آزاد خونه تو سی اگه قبول نشه نه چطور خروسی چطور خروسی کی نیخم عروسی نیکنم چطور خروسی میگم عروسی نیکنم عروسی میکنی نه تا چه روز بنام تا هر موقعی که در ایشا سازگاری با ما بکنیم بگیری هر موقع که با ما سازگار رو بینیم نه مثلا بود حرف بزنیم بنام فقط حرف خودت نمیزنی اول سکون خطی دونی بنام یه آدم عاقلیه فهمیده سکون نه من چی نادون بوی قال که اگه گوش بنام بجوی تا در رضا به سام بود این همه تقسیم بنام مثل آمون با آدم زنده متناول سیری هی اونو طرف داره بنام که بنام چی بود حقشه زندان حقشه زندان حقشه بنام بنام همه چسمنه تو سام اصلا الان ولی بنام اگه من پلیس بیان دوی نباید زاتو کنن دونی آنه این کار نیخوام نباید این کار کنی دقیقا باز سوگن نکن دونی که بخوام این کار رو انجام بدم ولی این کار میکنم دونم هنده دوست داری خیلی براش عروسی کنی یا برای ساعت برای سام هم عروسی خودتون نکنی هم سامی هستن بینی به تو خب احمد یه دقیقه صبر کن ما شرط نهن شرط و سهام شرط وال برده میرم بخوام سام میگم شرط که سام قبول نکنه شرط سیس قبول نکنه ده بعد گفتم خیلی حرفا رو بعد سام داری یه بار دیگه اگه سام آزاده رو کاری کنه بابا که میکنم خودم بهتر دونم اما یه دفعه گوشم بجه مثلا چه کاری فکر کنی مثلا خیلی سکنی خود چی دلتی خواهی ما زندگی خراب بود
سام آزاد کن من دلو میخوام زنده ترم تو چیکار سامی؟ چیکار زنده سام ایمانی؟ آمومه چیکارمه خدا ما بدونستم تو سهام چه نقشه داری.
عدی ببین خوبیو چقدر قشنگه. خیلی قشنگه بنا. عالی عالی. ساعت هم با راست میشه خیلی قشنگه بنا. استاد بینیم نورسه. نارماده رو بی؟ تا یه 10 دقیقه دکنم زرگله بشو. خیلی قشنگه. Gut, gut sein. Alize. بله. Ötü serdin. Bu da. آماده؟ Abi. Yani. چای بزن؟ نه تازه می‌خواستم. هر کارش سام قبول کنه خریزه. چرا؟ یعنی تصمیم گفتم شرط خوبی خریده این در به هیچ بهانه‌ای در ناره نخرید است. نه چه دوستان قبول کنه راحته. ممنون. یه گفتی که مالتون مریض زمین بیمارستانه. لطفاً به یه سر بهش بزنین. یه ما هم خودمون تا بافتن عمل فقط ببینید چی کار میکنه. مرسی که امروز اومدین. بیا. سویچ ماشتون هم بگیریم. نه سویچ ماشتون. خیلی ممنون که
متمکن